محفلی دستار بندی ببینید برپا شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. قاری احمد عابدی محبوبی دلها شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. محفلی دستار بندی ببینید برپا شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. قاری احمد عابدی محبوبی دلها شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. قاری احمد عابدی محبوبی دلها شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. تاج عزت و شرف مبارکی نوجوان، غنچه باغ و بستان. تاج عزت و شرف مبارکی نوجوان، غنچه باغ و بستان. مصفا قلبی پاکت از نوری الله شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. قاری احمد عابدی محبوبی دلها شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده. دوست و یاران همگی برایت تبریک گویان، بلبل باغ قرآن. دوست و یاران همگی برایت تبریک گویان، بلبل باغ قرآن. جامعه محمدیه مدرسه زیبا شده، پرون و روزیا شده، پرون و روزیا شده.